سلام. این قسمت میخوایم بریم سراغ فروشگاه خیلی بزرگ لوز که در مورد وسایل خونه و نمیدونم وسایل آشپزخونه همه چی توش چیز میز پیدا میشه. میخوایم بریم در مورد موضوعات مختلف کلی کلمه و عبارت یاد بگیریم. این قسمت بریم سراغ باغبانی و گلای خیلی خوشگل. میخوام اسم گلا رو بهتون بگم، اینکه چطوری باید در واقع پرورششون داد و کلی اطلاعات و کلی کلمه. بزن بریم. راستی اگر میخواین ویدیوهای آینده منم ببینین حتما یادتون باشه سابسکرایب کنید. خب این که میبینیم درخت پلام هست، آلو، و یه نگاه اول بهش بندازیم. It looks tall. Okay. Let's look at the information. So here is the etiquette and it's $45.98. So here is the information. Let's see. Here is the height and everything. Spacing, it needs 20 to 30 feet space. And you need to fertilize it in spring. بیا اینجا ببین جعفری داره، پارسلی، چقدر قشنگ و تازه. حالا اینجا نگاه کن، بیا ببین اینو ببین. باور میشه این ریحونه به این خوشگلی؟ نگاه کن، یه بوی میده آدم میخواد همین الان بکنه بخوره. اینم منته، نعناه. وای خیلی بوش خوبه، خیلی تازن. اینا هم گلای حسن یوسف که اسمشون هم هست کولیس and the price is $6.98. Let me lift it to see how big it is. Look, it's so pretty and fresh. Let's just put it back. Okay. بچه یه چیزای جالبی هم هست. Water garden بهش میگن. مینی اکوسیستم. که اینطوریه که این پایینش مثلا شما آب میریزی، حالا ماهی نگه میداری و اینا. نوشته که self cleaning fish tank that grows organic herbs, microgreens and more. میگه که این تانک، این در واقع جایی که ماهی ها رو نگه میدارن، خودش تمیز میکنه. self cleaning fish tank that grows organic herbs، یعنی گیاه ها و این چیزای ارگانیک رو خودش پرورش میده. microgreens و خیلی چیزای دیگه که میبینین اینجاش مثلا گیاه کاشته، سبزیجات کاشته و اینجا هم خودش تانک هستش که self cleaningه. خب این گل خوشگل شاید هم اسمش رو زیاد شنیده باشیم به انگلیسی، بهش میگیم دیزی. حالا معمولا توی پات این گل ها you can find the information in the pot. So there is a paper always with the pot that you can see the name right here, Snowcap Shasta Daisy, and this is the price, $16.98. And if you flip it, you can see every other information about it. این گیاه ها همون نوعیه که منم تو خونه یکیشو دارم، تو اون ویدیو نشون داده بودم. دقیقا این اوناست ولی خیلی بزرگ شده. نگاه اینم بچه هاشه، داره همینجور بزرگ میشه برن بالا تا دوباره شکوفه بدن. Do you want to see the price? Let me show you. One of them had a price on it and it is, oh right there. It is $69.98. I think it's because of the pot. It's kind of luxury and also the plant itself is so big and beautiful. خب این هم که میبینین فرتیلایزر هستن، یعنی کودن، ولی به این صورتن بعضیاش که باید توی پات بذاریمشون. حالا اینستراکشنش رو میخونیم که اسمش هست اینا fertilizer spikes
و نمونه‌های متفاوت داره. بریم اینستراکشنش رو بخونیم. Directions. Okay. For best results, insert new spikes every 60 days. برای بهترین نتیجه هر 60 روز اینا رو استفاده کنیم. Just push each spike into the soil around the plant, halfway between the plant stem and the edge of the pot, until the spike is just below the surface. میگه که اینطوری فشارش بدین توی خاک بین ساقه و لبه گلدون باشه تا زمانی که یه ذره بره زیر سطح خاک. Until the spike is just below the surface. اینجا just یعنی همین بره زیر سطح. The nutrients are gradually released to the plant's roots safely and continuously every day. میگه که این مواد مغذی که داره کم کم آزاد میشن توی ریشه های گیاه به صورت امنی safely و به صورت مداوم continuously every day هر روز. و اینجا هم نوشته که اگر که برای هر اندازه پات که داریم گلدونی که داریم نوشته چند تاشو میخواد. Pot diameter 4 inches you need 2, for 6 inches you need 3, for example for 12 inches you need 6 spikes. So each one is called spike. Okay, now let's look at some pots and the prices. So this one is for $39.98 and it is 12.5 inch. این مدل هم بهش میگن self watering pot چون این سوراخ‌هایی که داره وقتی که گیاهو میذاری آب میدی اون آب میره پایین این سیاه جمع میشه بعد خودش به مرور زمان به ریشه گیاه آب میده. خیلی چیز جالبیه. So it's called self-watering pot. Maybe you need it for your plant. خب اینجا هم بذرهای گیاه ها و گلا و اینا هست. یعنی من تا میام حرف بزنم 10,000 تا صدا بلند میشه. Okay. This one is for sunflower. This one is for basil. یعنی ریحون. This one is sweet basil. And here are the directions and everything. It says you can use it with tomatoes, veal, lamb, and mild flavored vegetables such as squash, and it grows annually. اینو نگاه کنین اسمش هست ant repellent یعنی اینکه repel یعنی چی؟ یعنی دور کردن و مثلا یه جوری فراری دادن. این ماده ها رو میزنن به حالا گلی گیاهی چیزی تا مورچه ها برن سمت این در واقع دیگه از گل و گیاه هاشون محافظت کنن. بعد نوشته که safe for use around birds, kids and pets یعنی اینکه اگر مثلا دور برش حالا پرنده باشه، بچه باشه، حیوانات خونگی هم باشن ضرری برای اونا نداره، سیفه. این قسمت هم bird feeder میبینیم که برای پرنده ها و اینا هست توش خوراکی بریزن. انواع متفاوت داره. Let's look at some prices. This one is like $9.98. This one is $13.98. بعضی هم اینا رو میذارن کنار خونهشون که مثلا یعنی کنار گلاشون تو خونه و اینا که پرنده ها برن تو اینا غذا و خوراکی و اینا بخورن سر گیاهاشون نرن. And here are some decorations for gardens. Let's take a look at some of them. Let's say this one looks like a dog. This one looks like a fish. And these are some other ones. It's called wind spinner. Spin یعنی چی؟ یعنی چرخیدن. Wind spinner. این یعنی که فکر کنم باد میاد این هر کدوم از این حلقه هاش میچرخه. چقدر چیز باحالیه. اینا نوشته که hanging spinner blue mandela. hanging یعنی میشه آویزونش کرد. And this one is a lawn mower. Is for $299. There are different kinds. And look, this one costs you $599. Although both brands, both of them has the same brand,
But look, the power of this one is half of this lawnmower. That one is 40. This one is 80. And the price of this one, which is a different brand, and it is called Greenworks Pro, is $449. And it says, beneath that, it says it was $4.99. It means that basically it was $500. Now it has a new lower price. یه قیمت جدید گذاشتن روش که کردنش یه جوره $50 ارزون کردن 449. بچه ها این یکی رو نگاه کنین. اسم وسیلهش هست برانچ اند ستم پرونر، یعنی اینکه میاد هرس میکنه این استما، مثلا شاخ و برگای گلا و اینا رو با این وسیله میان هرس میکنن، پرونر. بعد نگاه اسمش بدبخت هست کرونا، یعنی اسم برندش این بوده کرونا. بیچاره شد، البته شاید هم کلی فروخته. This one is called bedding fork. از این چنگک های بزرگا هست که توی خاک باهاش میگیرن میکشن. And this one is called a scraper. And it looks like this. خیلی ممنونم که این قسمت هم با من همراه بودین. توی کامنت ها برام بنویسین که آیا تا حالا شما راجع به لوز چیزی میدونستین؟ راستی بهم بگین. یه فروشگاه دیگه هست شاید اسمش رو شنیده باشین که تقریبا شبیه لوزه. ببینم اسمش رو میدونین یا نه. اگر میدونین توی کامنت ها برام بنویسین و تا قسمت بعدی فعلا